شیعیان ایران در جنگ ایران و عراق، همه اینها بارها قتل عام شدن، له شدن، کشتار دادن. آقای خمینی تشیع را در دنیا به نام مذهب تروریسم و تروریست پرور بدنام ساخت با گروگانگیری های خود، با بمب‌های انتحاری که شیعیان، بمب‌های انتحاری را الان شیعیان انجام نمیداد، سابق این این مقلدین آقای خمینی بود که انجام میدادن در لبنان و غیره. این اختراعش مال آقای خمینیه، انتحاری. خلاصه تشیع را از این جهت در تمام دنیا به عنوان یک مذهب تروریست پرور تا امروز که امروز بدنام ساخته آقای خمینی و این حکومتی که به جا گذاشته به خاطر نقض حقوق بشر، به خاطر این که مردم را کتک میزنن، مردم را اذیت میکنن، مال مردم را ضبط میکنن، غصب میکنن. خب تشیع را بدنام ساخته، روحانیت شیعه را آبرویش را برده، نه تنها روحانیت، آبروی پیغمبر را برده، آبروی 12 امام را برده این حکومت شما.